بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده مهربان. امروز میخواهم درباره هاردیسک های SSD و HDD صحبت میکنم. فرق حافظه های SSD و HDD چیست و چه فرق دارد؟ کاربرد و تفاوت HDD و SSD. بخش هاردیسک دو نوع تقسیم می شود: SSD و HDD. تعریف SSD نوع حافظه ذخیره سازی است که بدون قطعات متحرک با استفاده از تراشه های فلش و اطلاعات را به سرعت بالا ذخیره می کند. تعریف HDD یک حافظه ذخیره سازی مغناطیسی است که با استفاده از دیسک‌های چرخان و بازوی مکانیکی داده ها را برای خواندن و نوشتن اطلاعات استفاده می کند. ویژگی SSD سرعت بسیار سریعتر از HDD است، به خصوص راه اندازی سیستم عامل و برنامه. مقاومت در برابر ضربه، لرزش، تغییرات بیشتر. ظرفیت و هزینه معمولا گرانتر از HDD است با ظرفیت مساوی. ویژگی های HDD سرعت خواندن و نوشتن پایینتر نسبت SSD دارد. مقاومت در برابر ضربه، لرزش حساس است و احتمال آسیب فیزیکی آن بیشتر است. ظرفیت و هزینه معمولا ظرفیت های بالاتری را به هزینه کمتر ارائه می دهد که آن برای ذخیره سازی حجم زیاد اطلاعات را مناسب می کند. بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام، بنده نورالله باتور. می خواهم که ادامه ویدیو را با شما و معلومات را شریک بسازم. می خواهم درباره معایب هاردیسک ها صحبت کنم. معایب SSD: قیمت بالا، هزینه به ازای هر گیگابایت بیشتر از HDD است. ظرفیت کمتر، در ظرفیت های بالا قیمت بسیار گرانتری دارد. معایب HDD: سرعت پایین به دلیل استفاده از قطعات مکانیکی، سرعت خواندن و نوشتن اطلاعات پایینتر است. آسیب پذیری در ضربه، در برابر ضربه و لرزش حساس هستند. سرصدای زیادی تولید میکنند. مزایای HDD و مزایای SSD را میخواهم برای شما بیان دارم. میبینیم که HDD چه فایده های و چه مفیدهای برای ما دارد. قیمت HDD پایانتر بوده، یعنی هزینه به ازای هر گیگابایت در مقایسه با SSD بسیار کمتر است، یعنی ارزانتر از SSD می باشد. HDD مصرف انرژی، یعنی انرژی بیشتری را مصرف میکند، یعنی خیلی انرژی را نظر به SSD زیادتر مصرف میکند. ظرفیت بالا، در ظرفیت های بسیار بالا و با قیمت مناسب تر در دسترس هستند، یعنی به شکل HDD به شکل ارزان و آسان در دسترس همه مردم قرار میگیرند. این هم از مزایای HDD. مزایای SSD چیست؟ SSD میگن سرعت بالا دارد، یعنی سرعت خواندن و نوشتن اطلاعات در آن بسیار زیاد از HDD بسیار زیاد است که باعث افزایش سرعت بود در سیستم شده و اجرای برنامه ها می باشد. مقاومت، در برابر ضربه ها مقاومت SSD خیلی زیاد بوده. به دلیل، یعنی چرا مقاومت زیاد است؟ به دلیل نداشتن قطعات مکانیکی در برابر ضربه و لرزش می باشد. یعنی برعکس HDD که HDD در قبل، یعنی در مقابل ضربات حساس بودن، اینا با دلیل که قطعات مکانیکی ندارن، یعنی در مقابل ضربات حساس نیستن. مصرف انرژی کمتری دارند. بله، SSD مصرف برق پایینتری دارد که برای دستگاه های قابل حمل مانند لپتاپ ها مفید است، خیلی مفید است که بی صدا، یعنی هیچ صدای تولید نمی کند. در اینجا در عموم برای شما ساختار SSD و ساختار HDD را برای شما آوردیم. در تصویر شما یک تصویر SSD را میبینید که SSD چه نوع شکل ساختاری دارد.
در نخست، در جایگاه نخست کنترلر در SSD چیست؟ مغز SSD است که مدیریت داده ها و سرعت را تنظیم می کند. فلش نند جایی است که اطلاعات در آنجا ذخیره می شوند. همه اطلاعات ما در فلش یا در نند ذخیره سازی می شوند. پیشرفت SSD در دیرم و افزایش کش برای سرعت می باشد. انواع SSD با 4 نوع است. مشهورترینشان، البته انواع مختلف زیاد داره، ما در اینجا 4 نوع مشهورش برای شما با معلومات ارائه میکنیم. SATA SSD اینا چی نوع SSD ها می باشند؟ این نوع حافظه ها مشابه به HDD می باشند، اما فرقشان چی است؟ که سرعتشان از نظر به پورت یعنی به 500 MB در ثانیه سرعت دارند. فرقشان اینمی در سرعتشان می باشد. M2 SATA SSD این نوع حافظه ها کوچکتر از حافظه های ساتا بوده، ولی سرعتشون نظر به ساتا SSD خیلی سریعتر، یعنی کم سرعتشون زیادتر می باشد. NVMe SSD این نوع حافظه ها سرعت بسیار بالا دارند، یعنی تا 7000 MB در ثانیه سرعت دارند. در آخر هم پلاس SSD U2 برای این نوع حافظه ها برای سرورها و سیستم های حرفه‌ای استفاده می شوند. خب ما در اینجا گفتیم که ساختار HDD از این ساختار خیلی پیچیده و مغلق ساخته شده که در نخست محل دیسک فلزی یعنی پلاتر موجود می باشد که این پلاتر محل ذخیره اطلاعات بوده که اطلاعات ما هر اطلاعاتی که باشد در آنجا در خود ذخیره می کند. اکتیواتور ARM بازوهایی هستند که خدخوان را جابجا می کنند. بازوهایی هستند که خدخوان را جابجا می کنند. سپندلی موتور یعنی چرخاننده، این چرخاننده ها دیسک ها را از 5400 بار با سرعت RPM دار به 7200 ثانیه دقیقه دور می دهند. و در آخر برای شما در کل به شکل جدول و به کم از معلومات برای شما نتیجه SSD و HDD را برای شما آوردیم که یعنی برای سرعت بالا ما برای شما از و اگر یعنی در پای از این نیستین که مثلا قیمت باشه یا دیگه باشه، در از پشت از نمیگردین، برای شما SSD استفاده کردن آن را برای شما پیشنهاد میکنیم. اگر شما که مثلا پول کمتری دارین یا مثلا برای شما خیلی مهم است برای فضای زیاد با قیمت کمتر، ما برای شما HDD را استفاده کردنشون برای شما پیشنهاد میکنیم. با در جدول میبینین که تفاوت ها میان SSD و HDD، این هم از تفاوت های SSD و HDD میباشد. و در آخر هم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.